زور معقول دست دارم. ممنون تشکر. کورم. نونشان؟ نون باش از آن مسافرم اتفاقا نیست باش. آی سرزم قربونه خداحافظ. چیه؟ ایدی ایگو چه؟ ایدی کورونه نامه و ما مادر جهان نیست شبا مشکل داره. این کار نیستم ایدیشو نگفته اصلا هیچ؟ حتما نگو رفتارش تو بی رفتارش روی بیشه دونسته بون یا نه؟ نه انگار نه خیلی رو؟ خیلی تلاش کنم همه کوچه رو تبیه کنم ایگون تیشه قلی هست خودش قلی رو نیترین برم نه فکر کنم یا خبره نونم برم بازی کنم برنیان ایگون اینو کارمنده شهرداری نیستن بعضیش اینا پیمونکار کاری کنه سی پیمونکار اینا میخوای بری کجا؟ امه جان خیلی بابا اونجا نیست امه دورم وابسته خیلی به خوش کردی یکی از اخلاق خوش بودنشه بید لنان مثل ماهی پرستی مثل آدمای بابایی مثل آدمای مثل آدم ها؟ کدوم آدم ها؟ آدم های خوب؟ آره؟ یا مثل آدم های بد؟ بخوایم بریم پیش امه چی؟ خیره خیلی؟ باز به ستایش چی ستاره؟ سلام خوبی؟ چی لنه؟ حالا مامان درس امتحانات شروع کردیم. سلامت بی مربلی سلام مامانی انشالله جنینی تو کم در آوردی آه خود کم در آوردم سلامت یک سلامه بالده پای مامه خوبی دنیا سر بزنی دوارن هر سه روز زنه نگه نامده من ایده بیش مدرسی بیام نومد واقعا؟ مگه خان بیا میرو یکم با هم بس کنم بی ولا حسیسه؟ دیخوا همون پیلالی که فاطمه قرضه و این اسمش زینب قرضه همون پیلال یه خومه و بومینه قرضه و چند نفر سه 50-60 میلیون قرضه یک بعد ناشما همون سایت هم همه بود همون موقع خب ما میره گم تو من نگویم منه دو هر کنه نه برگشتن دیگه پیدروی چه قیامی خواندگی نه دروش نه استاد زنشی را بعد زنش را من بگو
بعد هیوا میگه وام جور کاستین وام به جور کاستین وام به تاکم تو تشرش بزن و بس هوا خوش بیا نه تنها رنده هیکلمو 4-5 تا حرفم بارون که و منزه سر بعد از دست روز که رایبم که نازنین اینو دیام فیروز گفت ایدیس چنی آسر کار دما هم وام کنسل که آنسیش گم پر این رسر کار وانسی چنشه امروز دوشمه قالقیل کسر و مو تسی چه وام کنسل که این حرف داره هستی چه؟ ما سیبسن خواهی بکنشه برسن کار ما چه سه بیشتر من بیشتر این شکلی رد همون لیلا نظرم همون لیلا مو هیچ نمیشه نونم در رد لیلا یا نه ولی وقت نومه رو شدن باید نه ایش لیلا نه خیلی وقت دارم نمیشستم شهر مستراغش نومه رو زنگش بزنیم زنگش بزن سپرتی کشونه به زنگش بزنم نه کوره نبینم سیتی میایی نایسه مایسه چیدن در افریقا سلام مامان سلام میرم برای جای یه آجی خوشگل خاصی به دنیا بیار آجی داداش برسیش ما هدمان صبحی خاطرشون نبید خوبه؟ چه خبر؟ چی کنی؟ کوره نی؟ خوبه کو مالی؟ کورو؟ اونه کتونی؟ اونه مانی؟ خانیه بالا نیته ما؟ نزدی نیستی بیا ما؟ تا بیو هر وقت چه دا بیو کار دارم خانه کوری نی همی هدا نزدیک مالی بیو ما بیوری کار دارم سیتی نرسم کنه هیچ نمیگه دا تی بیوی رو می کار دارم سای که کار تورین کنی بیوی رو سری بیو سری بیو دا دید رو گو بخوانم مامان خیلی با و کو ماله نه مامان تو زنو هیچ وقت نکنید تو دهنه خیلی آمدم ولی سن آدم نون اصلا چطوری بگه چه اصلا ببینی و همین درویلش اصلا آدم زنده سیری بیارش نونه بگه چه دهایی نیگو سکنی یه رسته کار تختم نون آدم گوش موجره نه دو باشه بمون به پرشت خیلی بیا همی رو تیمات ها چقدر نیرو این تر بود بلا فعلا یه کاری من پیشنهاد و اگر نرایم رو شابی هم رو فعلا نامم اون کار چی ایدی چنی کنه نومی ولی اصلا کمیره کاری که نیستیش یکی ده غرزی سویسی چه واسه مردم غرزی کنه ما زینب رو بود که غرزی دانش ولی دونی کن چه؟ خب یکم با خوش بیا بلا انگار نخواه خوش بیا چوش کنم ما یه هدیه هم میترم پشتش کن بعدش بر نون خوشگه خیلی خوش میگه یه دفعه دارم هوا خوشگه نکرد یه چی را داد آخه من تو میگه چقدری که نچینه زنه بیو کنه یه ما خوزن رسا سوزی آرام نیرو دوشت سوزی داشتن سوزی مثل سال کنچه دار تصدیق چی باید میزن بیاره یو نکی در یا آنگه که رسالم من کتسم تجربی باید تا کسی مبینی جردی و دین معامله مردی شلو منو بعد بچه دارش بالا چی کنی اون من میرم مازی شما شوسته شما برزا من اینو کنم آرکنه که به میگی برزا اصلا چی کنی خواه صبحی دوشی آده جاهای چون چردی
خود صبح یادتی؟ من سامان که برو رانیاری تو مثلا رانیاری و با ما چند خوب سال کاری کردم بسم بس الله. سر بشین بلون که یه نکردن با ما بشینم وام صبح خبری این یاد زایی منی یاد زایی نه یه داش تو چی میتری وام داری صبح چی وام بسته تو زنی زنی سیچه وقتی قرار جایی بود زنی میزنی زنگ سیچه زنگ که بیای تکلیف مشخص کنی. جو نرش به مامو بزنم را دور زیرا من از هیچ نو مامو چی زیرم تسیش زیم. بیروز درآمد. درویش که در رو من نرو که دادم 4 روز بیرون نمی‌ذارم. بی خود چه همه بی خود کم نرد. باستن کار ولی چی گو بیا باید من نگاه ترس دارم تو حسین چه؟ من فکر کردی آجی بره. پیرو کار کنه پیرو وام ایده بابرای یه کار نم انجام بده. وای وای دوباره اومد شروع چشتی همین نجام سه می جعبه جایی با سیستم وای من وای کم فقط گی وای وای وای. ببینم تو برا نان چیگیته سه همیزه چی نیامی سر من واه خدمه بیه کارو به بار پیله با من نبابم خب بیرشی با من بیسته اون دشتی سی چه نرسه کارت که موز زنگ بزنم و بیام وای چی گو کار داشتم چه کار داشتی؟ چه کار مهمی داشتی؟ من نباید ما خبر بدیم مثلا آه کدومی؟ نامی پیشین همی ساید بیام باید اقل یا خواست داره رو برگرده چه بیوستو؟ هیچی پیام دام همون مدیر اصلی که پیشیری شکناسی ها یارو نشون خون بیا سگاه خیلی پیام هم دوش پیام هم باشم خیلی بیکاری مردم بگید توری بام بابا ما میریزم بابا خوردی تران یواش خب بزن ما الهی ترام را همه مردم بزنم ما خورد دمی پیده تا به تو برسم باشکم کسی حساب شما را مسئول نکرده من فعلا دارم این موضوع را پیگیری میکنم بون بیا این اکانت ما هست ببین دیگه من پیگیری میکنم پیگیری موضوع هستم من و کیوان من گو مرا منی کارن بچه بودی من واقعی یا دروغی و خطه زنی بعد وقتی که یه کارشانی داره خب سال و زمان هم یه تانا کورای دارم پانا سردمه من نیفهمی سردمه ریشه چه میزنه اصلا قشنگ نمیکنه بلون بکن من این رو اصلا نارم ریش چه بزنم سر چه بزنم مالو خون نیست جو خطه بویم درد سر بیو بشی زنده خوب کن همون چند تایر یاد دوانیم کردیم دوانیم بعد اینی چویستی بچه بوزی کنی درد دوام بجردی با ور بیور بشی زنده ای تکو بشی اقدر همون ما ایدت من چند بستونی بسته همون خرد زنده ای تکو بکو که بریم سایت وای تو اگر با خیم آجه خیره ازامن تیو بود همو و پیاز همزام بگم بیو باقیست در نه ما ربطی داشته اونه هیچ میتونی بدی چه بلایی باز ما کاری من سر کاری دمیجه چی گویدش که اصلا کاری الکیش نه. حرف یه جی ریالم قبول نیست نه هر رئیس دیور با من خراب کردی علی تری بدیش دستونی زندم بری از زیر پرت یامت یاندو سایت برای خورو خسیتنه جو سیتنه سواره زندان سواره مثل مویی باش سر مدن نه برم خوب وای وای تحصیل من چیا میرو آنخه واسه گیم نیه وای دور من کوری بی چند کوری بیام در لیلا بدی؟ نه ها بگو ها قشنگ اصلا بگو ها سر کاری با نارم انده کوری بی اوسی که آجه خیره زنیزه گوی با مالان کو با مالی من نمیدونم کار داشتم خیابون بی ما این کارتن نمام داریم تا ایگی کوری کار دارم ایگام ایرینی ایگی کار دارم اوگام اورینی ایگی کار دارم این کارت که مخونانم چه تموم بینا میخوام رئیسم برم زیر سر میخوام خواهران سر کار رسا کن حفاظ ما خود درایی گو خود دیدیش البته درو هم نیگو خب این فرسان وام بستیش بسونم نره سر کار
الان سرپن نه خب دوش رای بیامته چشی کنم عادل درامه و دروزه یا سرپن نکنیم ای ترسان بشی کاره دارم گای ترسان برم وامه بسنم سجده این یا نوست سیم تصمیم بشید نه مادر یا سولیت زن من دای برا سرکاری داری بابا تی گم اگه جوری عندي برند دستونی جونه از نچشی نه تو کاری ناشته بود نه قدرتی که نمیکنی خانوام نه درست صحبت کنه زن نه میگم زربست نچشین هزون دوباره هنهاش و زربست شده بعد کاری ناشته بود برا اینش کن برا بارش برا راستی گاهی راستش کن الا نشه استخوام الا باش دفاع خوش زمانه زمان زنگ زم آقای نادری این دست نچشین من یوست صحبت در بیدون بخونه میره کنی تا بیرام اکور نه راست کار چم حرف بزن حرف نزدی هم نزدی خود اصلا نه یه خود درک یه خود شور هم با داشته بود نه ایگه زینا حامله نه ایگه فلانه فقط یه سر چه میکنه تانیه استی خبره؟ خود نرسته نصف تاشت با خودتونی بریم باشه زینب خبرم تایی زینب است خب رسیده بیاره باش ببرست ما کتاب میاریم مغزمونه چند ما در کتاب میاریم جنان بریم همین رو تابیه کمشل تیم پرون کن گوش ندیره اون نتیه مزخرف میاری دیگه خبره کورت زینه؟ ها وای خدا الله من دایگی قرصی خیلی چه؟ قرص یه دو قرصی خیلی مواد مقدر نمی قرص متادون؟ نه شما خونم میگن گل اعصاب بیان کی داشت قرص اعصابی؟ من رات دکتر که قرص اعصاب داشت نه مطمئنی؟ ها روزی که تو دیدی چی چیش نگوی؟ یعنی چی؟ کی تالا این موضوع؟ از چه سیدر هم بگوی؟ واسیتر هم بگوی من تازه فهمیدم اصلا به دوزی خیلی یعنی چه؟ همین کاپشنی می‌هم که ببرش داخل دیام واقعا؟ ها رو کیت وقت خود داشت چطور دیشو سا؟ همینطور او رو کاپشنش دراغ دادی خواستم بشورمش دیامش همون روزی که باید پرس بعد دست کارشانم ننه؟ ها کای زیتر هم بگوی شلاده چشم آنه شو با ما زنده یه بلا درگیر محتابیش کن یه بلا درگیر قرصل اصابش کن سنیایش بگه باش کاراکتر هره داییشه داییشه من امروز دوباره بوزیه شلوغ بلوغه اینطور که زهرانش هستم در به نظرم پیش کار بهتر بچه ها قشنگ صف بگیرید اصل جان عزیزم یوی وایستا دخترم نازنین شما اشتباه وایستادید بچه یوی وایسید یه دام برای کمیته میزنیم شد اوکی آماده این یه دام برای کمیته بشینید رو پاهای عقبتون
قشنگ میخوام ضربه بزنید. آماده ای؟ ایچ. محکم بزن. سن. چی. گو. راک. چیچ. نی. شیب پاهات. سن. شیب پاهاتون رو درست کنید. محکم بزن. نی. شیب پات آقا درست کن. سن. چی. گو. مابته. ری. Gedem bara komite? Eight. Yoi. Ray. Gedem bara komite? Eight. Nim. Sen. Chi. Go. Rock. Cheat. Out. Eat. Name. کامل بشکنش. زهرا کامل بشکنش. بزن. برو زیر پاهاش. بیا بالا. آفرین. دوباره برو زیر پاهاش. بیا بالا. دو تایه میخوام بزنی. 3 تایه فقط بزن. 1 2. آفرین. برو زیر پاهاش. 1 بزن. 2 برو زیر پاهاش. 3.
سنس خود گویرسیه که بهتر یاد بگیریم باید محکم قوی بود. آفرین راست گم باید محکم و قوی ضربه بزنی. خب نازنی متنونی بین اگر حریفت بخواد تو پیشرفت کنی بگو خب تا برگردم باید صحبت کنم بخواد تو پیشرفت کنی باید حتما جوری باید مبارزه بکنه خب که واقعی بود اده زرایی تره بگو موی واسام تو ضربه بزن تو واسامو ضربه بزنم درسته؟ پس هیچ وقت سر این موضوع و همدیگه ناراحت نبون یا بخواین با همدیگه قهر بکنین اتفاقا هر چی محکم تر بزنه تا قوی تر یابوی بیشتر مثلا الان نره هونتون فکر کنی ایگه مش تو باید بخوام دفاع کنم خب مثلا صبح یه ایرو روش دفاع کردن تا متوجه یابی خب حالا همدیگه بوس کنیم زیبون من باشگاه ما کسی نبا با همدیگه قهر بود آفرین هیچ وقت واقعا بچه تمام یه دقیقه برم تا کلا همیشه داخل تمرین سعی کنین قوی بوین یکی بخین ضعیف عمل کنین خونی سگ سرعتتون رو باید برین بالا از همه مهمتر اینقدر باید ضربه بخورین تا یاد بگیرین چه بچه باشه؟ آفرین